توکلی کلیسای حضرت یوسف، درسته؟ بفرمایید، خواهش میکنم. در خدمت هستم. خانمان نمید نه خیلی گفتم دستورم بالا رسیده. مراسم افتتاحیه اسکات کلبی هستیم، رویداد جهانی فوتوواک اسکات کلبی که هر ساله تو سراسر دنیا برگزار میشه که لیدر اصلیش خود اسکات کلبی هستش، ولی خب تو جای مختلف دنیا یه سری لیدر داره. توی تهران مشخصا لیدرهای مختلفی داره، ولی ما از طرف کانون عکاسان اومدیم اینجا به مدیریت کوروش یزدانی عزیز، البته استاد کوروش یزدانی، مدیر کانون عکاسان هستن ایشون. قراره که امروز یه فوتوواک خیلی خوب رو برگزار بکنیم. به سری مکان‌هایی هم هستش که باید بریم بازدید بکنیم و همینطور عکاسی. این رویدادیه که همه ساله توی 13 مهر برگزار میشه توی ایران، هم تو شهرهای مختلف هم برگزار میشه، شیراز، بندرعباس، رشت، حالا تهران هم که من دیدم. یه اجتماع عکاسی هستش که عکاسا با هم دیگه جمع میشن و از مکانهای دیدنی اون جغرافیایی که توش هستن عکاسی میکنن. راجع به اسکات کلبی اگه بخوام توضیح بدم که ایشون کی هستن، من یه سری سورس ها رو در آوردم که اطلاعاتمون تقریبا نسبتاً و کامل و متقن بشه راجع بهش. اسکات کلبی متولد 1960 میلادی هستش، عکاس نویسنده و ناشر آمریکایی که در زمینه آموزش نرم افزار فتوشاپ فعالیت میکنه. البته اینم اضافه بکنم که ما اینجا کلیسای حضرت یوسف هستیم، تقریبا میفته تو خیابون ایرانشهر اگه اشتباه نکنم، یه مکان مقدس که گرد همایی عکاسا رو ترتیب داده به همت شهرداری. فردا هم روز 14 مهر هستش،
روز تهران که مثلا روز بزرگی برای تهران خواهد بود، ولی خب امروز هم ماهیت جهانی داره دیگه. فتوواک بزرگی هستش برای عکاسا، بلخص برای ما که از طرف کانون عکاسان ایران جمع شدیم. یک اجتماع پرجمعیت از عکاسای حرفه‌ای که همشون از خروجی کانون عکاسان عکاس شدن و به مدارج عالی رسیدن. کلبی سردبیر و ناشر مجله کاربران فتوشاپ، رئیس و یکی از بنیانگذاران انجمن ملی حرفه‌ای فتوشاپ NAPP و رئیس گروه رسانه‌ای کلبی هستش. یه سایت خیلی بزرگ داره که ایونت‌ها رو برگزار میکنه. همه سال یه سری لیدر و از این مجموعه‌شون ثبت نام میکنن و توی سایت ثبت نام میکنن و زمان و لوکیشنشون رو انتخاب میکنن و بعد از اینکه تایید شدن اعضا و لیدرهاشون این برنامه رو به اجرا در میارن. اسکات کلبی عکاس، طراح و نویسنده بیش از 60 کتابه. از جمله کتاب‌های اون میتونیم به مجموعه کتاب‌های عکاسی دیجیتال اشاره کنیم. کتاب‌های او به 10 زبان مختلف ترجمه شده. بین سال‌های 2010 تا 2012 یعنی 2 سال کلبی به عنوان نویسنده برتر فروش کتاب‌های عکاسی با توجه به تحقیق نیلسن بوکسکن نامگذاری شده. ایشون بزرگترین مدرس فتوشاپ جهان هم لقب گرفته و تونسته از طریق یه سایت این کامیونیتی رو به وجود بیاره که عکاسای دنیا جمع بشن و برنامه و ایونت های سالیانه داشته باشن. او رئیس انجمن کاربران حرفه‌ای فتوشاپ، مدیر مجله فتوشاپ یوزر و لایتیت و دبیر کنفرانس جهانی فتوشاپ. او مؤلف بیش از 60 عنوان کتابه و یکی از مطرح‌ترین مدرسین نرم‌افزارهای ادیت مثل فتوشاپ میباشد. اسکات کلبی ناشر و نویسنده مجلات و دوره‌های آموزشی متعددی هستش. از جمله دوره‌ها و تالیف‌های او میتوان به این موارد اشاره کرد: نویسنده مجله کاربران فتوشاپ یوزر مگزین، مدیر و مؤسسه انجمن ملی حرفه‌ای فتوشاپ National Association of Photoshop Professionals و مدیر گروه مدیای کلبی، شرکتی آموزشی در حوزه نرم افزار که در فلوریدا آمریکا واقع شده است. بریم ببینیم مراسم افتتاحیه چجوری برگزار میشه. بی‌صبرانه منتظر هستیم که افتتاحیه شروع بشه و بچه‌ها و عکاس‌ها به کارشون برسن. فعلا کلیسای یوسف پیام. با نگاتیو ها پیشرفت کنید و اگر خوب نبود عکس دیگری بگیرید. به نام خدا خالق زندگی، با عرض سلام و خیر مقدم خدمت مردمین عزیز و جمعیت دوستداران و هنرمندان عکاسی. همینطور که همه می‌دونن این هفته تهران هست که از دیروز شروع شده و تا پایان هفته ادامه داره. امروز به خاطر برنامه‌ای که ما دور هم جمع شدیم، روز فتوواک جهانی اسکات کلبی هستش. در این روز همه که به همت ستاد گردشگری و به میزبانی منطقه 6 صورت گرفته. دوستان همه در جریان این روز هستن، ولی من جسارت میکنم و یک توضیح کوتاهی مجدد در مورد این روز که همه کنار هم هستیم توضیح میدم. در
این روز جهانی دوستداران عکاسی و نخبگان بین‌المللی همه در کنار هم جمع هستیم تا یک مسیر رو که مشخص شده با هم این مسیر رو به صورت پیاده می‌ریم و فضاهایی که زیبا هست، الهام بخش هست، عکس می‌ندازم و در پایان عکسی که برتر هستش و برگزیده همه افراد هستش این انتخاب میشه. در ابتدا دعوت میکنم از رئیس ستاد گردشگری جناب آقای مهندس سیف که تشریف بیارن وارد سن و صحبت‌های ایشون باشه. سلام، صبح شما بخیر. به همه خیلی ممنون عرض میکنم، به ویژه به شهردار محترم منطقه جناب آقای دکتر فرهادی که امروز فکر میکنم نخستین رویداد فرهنگی هست که در منطقه 6 تجربه میکنم، چون ایشون اخیراً به سمت شهردار محترم منطقه 6 منصوب شدن و خیلی خوشحالیم از حضورشون در شهرداری منطقه 6. از سابقون هم به قول خودمون در شهرداری تهران خبره و در حوزه‌های مختلف در شهرداری مناطق مختلف که امروز در خدمت ایشون هستیم. در شهرداری منطقه 6 رو میگیم که فرهنگی ترین منطقه شهر تهران، که خوشبختانه ایشون هم با این دیدگاه امروز حضور دارن در این مکان روحانی و ارجمند و عزیز. بسیار سپاسگزارم از زحمات هیئت امنای کلیسا، به ویژه جناب کشیش رایان که خیلی تلاش کردن برای اینکه اتفاق بیفته این رویداد بزرگ که امروز در خدمت شما هستیم، که امیدوارم با همین نظم و انضباطی که شروع شده با همین نظم و انضباط هم به پایان نزدیک بشه. خیلی قصد تصدیق ندارم، فقط خدمتتون رسیدم برای اینکه عرض بکنم خدمتتون همونطور که مجری محترم هم گفتند، روز تهران رو ما داریم فردا 14 مهر ماه که هفته تهران رو ما از دیروز آغاز کردیم، بلافاصله بعد از هفته گردشگری که در هفته گذشته برگزار شد و امیدواریم که بتونیم با مراسم‌های اینچنینی تهران رو به جایگاه شایسته خودش به ویژه در حوزه گردشگری نزدیک بکنیم. از تک تکتون سپاسگزارم و براتون آرزوی موفقیت دارم، به ویژه از جناب آقای یزدانی رئیس محترم کانون عکاسان ایران که امروز خیلی تلاش کردن. از چند وقت پیش با هم در تماس هستیم برای برگزاری این مراسم و دوستان خوبم در شهرداری منطقه 6، معاون محترم امور اجتماعی جناب آقای هنرور و جناب آقای الحسینی مدیر گردشگری منطقه. براتون آرزوی توفیق دارم. امیدوارم این روزتون رو که و این هفته‌تون رو که در این مکان روحانی آغاز کردید در طول هفته هم با برکت و پر رزق و روزی باشه. خیلی متشکرم، موفق باشید. با تشکر از آقای سف، این افتخار داشتیم که شهردار در خدمتشون باشیم. از جناب آقای دکتر فرهادی دعوت می‌کنم که تشریف بیارن بالا در خدمتشون. بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت همه عزیزان و هنرمندان و عکاسان عزیزی که در این مجلس حضور دارم و امیدوارم که امروز در منطقه 6 روز خوبی رو تجربه کنم و صحنه‌ها و فضاهایی رو انشاءالله ثبت کنم که در تاریخ هنر عکاسی و در تاریخ اجتماعی و فرهنگی کشور ما و تهران انشاءالله ثبت میشه. من هم خیر مقدم عرض میکنم. من هم از هیئت امنای عزیز و بسیار خوب این کلیسا تشکر میکنم که زحمت کشیدن و کمک کردن که این همایش برقرار بشه و امیدوارم که به همین صورتی که هست خروجی این کار به نحوی باشه که در همه جای محافل فرهنگی و اجتماعی
صدای اون به خوبی به گوش همه مردم و به گوش همه هنرمندان و حتی به گوش همه مسئولین هم برسه و خروجی بسیار خوبی هم داشته باشه انشاءالله. قاعدتاً در عکس ما فضاها و زمان رو فریز میکنیم و عملاً اون زمان رو نگه میداریم برای آیندگان. ما در یک رونمایی از کتاب بودیم در کتابخانه ملی. بنده خدای مهمان خارجی ما بودن، از فکر کنم از آلمان تشریف آورده بودن. ایشان وقتی که پشت تریبون قرار گرفتن این نکته خیلی جالبی رو فرمودن که برای من تو ذهنم حک شده و برام خیلی جالب بود. اونم این بود که ایشون گفتن که ملتی که تاریخ نداره آلزایمر میگیره. یک شخص آلزایمری وقتی در یک فضا یا مکانی قرار میگیره نمیدونه که کجا بوده و میخواد به کجا بره. و عکاسی و عکس یکی از منابع مهم تاریخی هست. این رو فقط به این منظر به عنوان یک مسابقه نگاه نکنید، به عنوان یک ثبت تاریخی که آیندگان این کار خواهند دید هم بهش نگاه بکنید. و حتما مد نظرتون باشه که بتوانید تهران رو که حالا فردا هم روز تهران هست که سابقه تهران هم کاملا روشن، من نمیخوام وقتی شما بزرگواران رو در این زمینه بگیرم از کی پایتخت شده، چه اتفاقاتی درش افتاده و چه شرایطی الان داره، اینا مواردیه که خود شما بهتر از من میدونید، لازم نمیدونم واردش بشم، ولی میتوانید نقش مهمی رو در تاریخ تهران و ایران در همین مسابقه به قول معروف ثبت کنید و داشته باشید و بازی بکنید این نقش رو. امیدوارم که روز بسیار خوبی داشته باشید. باز هم لازم میدونم که تشکر میکنم از همه کسانی که در این زمینه کمک کردن و امروز هم خوشحالیم که ما میزبان این اتفاق خیلی خوب هستیم. امیدواریم در راستای تحقق شعار شهردار محترم تهران هم با این اتفاق فرهنگی به قول معروف بتوانیم تهران رو به عنوان شهری برای همه شهروندان در قالب عکس‌هایی که شما می‌گیرید حتما این رو هم مد نظر داشته باشید که به همه عزیزان و حتی به همه دنیا بتونیم معرفی کنیم. مسیرها کاملا مشخص شده توسط جناب آقای سید و ظاهراً برنامه کاملا سینش مشخص هست. اگر در مسیر باز کمکی از دست عزیزان و همکاران بنده شهردار محترم ناحیه معاونت محترم فرهنگی اجتماعی یا شهردار محترم ناحیه آقای یلمه که اینجا تشریف دارم و همچنین ریاست محترم رواتونی به قول معروف لازم بود که کارهایی را انجام بدن، حتما عزیزان در خدمت شما بزرگواران هستن و باز هم تاکید میکنم که حتما رعایت شرایط اجتماعی و فرهنگی و انضباط این رویداد رو به همین نحوی که تا الان محبت کردید و رعایت فرمودید انشاءالله در امتداد این مسیر هم همچنان محبت خواهید کرد و در کنار شما عزیزان خواهیم بود. خوشحال هستم که امروز در کنار شما هستم و برای همتون آرزوی سلامتی و موفقیت میکنم. امیدوارم که تک تکتون خاطره خوبی از امروز داشته باشید. متشکرم. بعد از گاهی یزدانی بیان بالا، من برنامه دونستم امروز رو که در حضور شهردار محترم و کشیش رایان تقدیر بکنیم از جناب آقای یزدانی بابت همه زحماتی که برای دوستان عکاسمون، برای حوزه گردشگری و برای فرهنگ شهرمون تهران و کشورمون ایران میکشن. این رو بهانه قرار دادیم، گفتیم قبل از که صحبتشون رو شروع بکنم از دستان شهردار محترم و کشیش رایان این رو تقدیم جناب آقای یزدانی بکنیم با دستان ادامه داشته باشید.
ستاد گردشی آقای مهندس سیف که این لطف و عنایت رو به بنده حقیقی داشتن. هر کاری که انجام میدیم حسب وظیفه برای شهرمون و برای دوستان خوب عکاس هست و من شرمنده کردم با این کارشون. تشکر ویژه میکنم از آقای هنرور عزیز، خیلی زحمت کشیدن این مدت، شهردار محترم منطقه که با روی گشاده این موقعیت رو در اختیار ما عکاس‌ها قرار دادن. همه میدونید شهر تهران و منطقه 6 یکی از مناطق شهری خاص هست به خاطر تعداد وزارتخونه هایی که توی منطقه 6 واقع شده و شاید از نظر ما هنری ها قلب هنری شهر تهرانه، چرا که خانه هنرمندان ایران در همین منطقه واقع است. بنابراین خب تمام کافه ها، تمام جاهایی که ما می‌بینیم، پلاژ خود حضرت ولیعصر عجل الله داخل همین منطقه هست و ما به نوعی با بحث تئاتر، با بحث موسیقی، با بحث هنرهای تجسمی مثل عکاسی با منطقه 6 پیوند ناگسستنی داریم. این خیلی میمون و خوب هستش که در سومین سال از برگزاری فوتوواک جهانی اسکات‌کلبی به نمایندگی از کشور عزیزمون ایران و جمهوری اسلامی ایران در منطقه 6 شهرداری هستیم. شاید تو شهر تهران کمبود این کار باعث شده که تعداد واک‌ها کم باشه. الان 4 واک از 7 واک شهر تهران فقط در منطقه 6 هست و فکر نمی‌کنم واک‌هایی حتی برگزار بشه. اما شهر مقدس مثل شهر مشهد 35 واک داره که هر 35 واک هم پر هستن. این شاید نشان از ضعف ما هنری ها و ضعف ما عکاس ها میده که نتونستیم پیوند خوبی رو با شهرمون تهران برقرار بکنیم. حداقل میتونم این رو بگم که ما به تعداد مناطق شهری تهران باید واک داشته باشیم، یعنی حداقل 22 واک در شهر تهران با توجه به پیشینه تاریخی و با توجه به تعداد عکاس هایی که هستن. اما خب یک سری بایدها و نبایدها هست که این رو من مسئول، منی که برگزار کنندم باید با عزیزانم که دارم برگزار میکنم حتما در میون بذارم، مثل نحوه عکاسی کردن، مثل جاهایی که ممنوع است برای عکاسی کردن و مثل نظم و نظام. شاید یه مقدار سخت باشه برای هنری‌های نظم و نظام داشتن، چون تا الان نظم و نظامی نبوده و نداشتن، ولی خب به قول آقای فخرالدین استاد عزیزم میگه اگر خود هنری‌ها نظم نداشته باشن نمیتونیم انتظار داشته باشیم که این نظم رو در جاهای دیگه هم داشته باشیم. بنابراین سعیمون برای این بوده توی این 3 سال محله رولاجان منطقه 12 شهرداری و امروز هم منطقه 6 که با نظم این رو به همه دوستان و عزیزان در حوزه نیروی انتظامی شهرداری و تمام نهادها اثبات بکنیم که عکاس‌ها میتونن با نظم و نظام کامل زیبایی‌های شهر تهران رو به رخ بکشن. یک قولی رو می‌خوام از جناب دکتر فرهادی بگیرم که چون ما بعد از این فوتوواک هم داریم در موزه 13 آبان در 2 هفته دیگه و مجموع این چیزهایی که از منطقه 6 به عنوان شاخصه ها ما میگیم عکاسی می‌کنیم حتما در منطقه 6 در یکی از گالری‌هاش به نمایش در بیاد. میدونم که آقای سیف خودش چون هنری بوده و عکاسی میکنه، عکاسی بلده، قطعا حمایت میکنه. تا الان هم خیلی ما رو حمایت کرده، خیلی زحمت کشیده، ولی دوست داشتم از آقای دکتر فرهادی هم قول رو بگیرم که زیبایی منطقه 6 رو در منطقه 6 به رخ همه بکشیم که بدونن منطقه 6 یکی از مناطق والای شهر تهران. آقای شهر موافقت کردید؟ بزرگوار مسیر کوتاهی هست. بیشتر کارمون این بود که دور هم جمع بشیم، دور هم باشیم. چه اتفاق میمونی که در فضای روحانی کلیسا توسل میکنیم با اینکه تو قرآن هم داریم به حضرت مریم مقدس و حضرت عیسی و پیامبر عظیم خودمون حضرت محمد مصطفی که انشاءالله هفته خوبی رو داشته باشیم و بتونیم مبلغ خوبی برای تمامی ادیان باشیم. انشاءالله که روز خوبی رو داشته باشیم. کنار هم از شورای خلافه‌گری ارامنده و کشیشگاهان کمال تشکر و سپاس دارم. در پایان برنامه جا داره از
دکتر یزدی و آقای رفیعی مدیر اجتماعی نامیه و همچنین دوستانم که معاونت جلو آقای رفیعی، سردار خانم قادری، آقای الحسینی تشکر کنم از عزیزان این مسئله تعیین شده از شما همراه باشم. ممنون.